چی تو رابطه از عشق مهمتره؟ تو هر رابطه ای از عشق مهمتر تعهده. یعنی عشق کلمه مقدسیه و از اون مقدستر تعهده. تعهد یعنی این که من در تمام لحظات زندگی تا اون ثانیه‌ای که کنار همدیگه باشیم کنارت هستم، تو میتونی به من تکیه بکنی و هرگز از سمت من آسیبی نمیبینی. این فراتر از یک عشق غریزی هست. ما همه بر اساس غریزه عاشق میشیم، اما بر اساس غریزه بلد نیستیم متعهد بمونیم. تعهد یاد گرفتنیه. باید بدونیم که بیرون از خودمون کسی به ما احتیاج داره و ما به اون محتاجیم و تا آخر عمر بتونیم یک خوشبختی و آرامش نسبی پایدار رو به هم هدیه بکنیم. نسبی پایدار یعنی نه اونقدر عمیق که فانتزیگونه بهش فکر بکنیم. پایدار هم یعنی این که اینقدر مستمر باشه که هر روز نگران از بین رفتنش نباشیم. عشق در کاملترین حالتش یعنی یک تعهد پایدار همیشه.